سلام، طاهری سفر هستم با اخبار تازه امروز 11 مارس در خدمت شما. در تاجیکستان خبرنگاران کشور روز مطبوعات را تجلیل کردند که هر سال روز 11 مارس جشن گرفته می شود. با وجود مشکلات زیادی مالی و ترس تعقیب برای مقاله‌های تنقیدی، خبرنگاران تاجیک گفتند که سالهای اخیر به پیشرفت‌ها نائل شدند. از بس که در تاجیکستان روند حادثه و نهادهای جامعه شهروندی چندان فعال نبودند و از جمله در معرکه‌های سیاسی چون انتخابات قوی بودن خود را آشکار کردن توانستند، مطبوعات دائم در قدم اول باقی ماند. در روزی مطبوعات تاجیک 4 خبرنگار کشور و اکثرا از رسانه‌های دولتی با جایزه لاهوتی قدردانی شدند. سازمان‌های خبرنگاری داخلی و خارجی میگویند در تاجیکستان آزادی نسبی بیان وجود دارد، زیرا خبرنگاران از ترس زندانی شدن و یا جزا گرفتن از تنقید آشکار کمبودی‌های حکومت خودداری می‌کنند. و در روز مطبوعات تاجیک حکومت ولایت سوخت به 22 خبرنگار رسانه‌های داخلی و خارجی یک پارچه زمین برای خانه‌سازی تقسیم کرده است. عبدالرحمن قادری رئیس ولایت سوخت روز 10 مارس در خوجند گفت که حدود نیم خبرنگاران محتاج زمین در رسانه‌های غیر دولتی کار می‌کنند. یکی از این خبرنگاران گفت سالهای طولانی منتظر چنین روزی بوده است. این آرزوی چندین ساله من بود. از سال 1996 این جانب در شهر خوجند در خوابگاه زندگی می کردم. بر اساس قرار حکومت شهر، این خبرنگاران در یکی از حاشیه‌های شهر خوجند صاحب 6 سوتخی زمین می شوند، چون که سالهای طولانی منتظر چنین کمک بودند. افراد نامعلوم یک دانشجوی تاجیک را در شهر خارکوی اوکراین کشتند. خویشاوندانش روز 11 مارس بر رادیو آزادی گفتند که میراد شریفوی 22 ساله ساکن ناحیه شهر نو، دانشجوی سال سیوم دانشگاه طبی خارکوف، روز 28 ینور هنگام بازگشت از مغازه در کوچه با ضرب میله آهنین یا آرماتور کشته شده است. جسد میراد جوانمرگ را 2 روز بعد به زادگاهش آورده به خاک سپردند. معلوم نیست که قتل جوان تاجیک با ناآرامی‌های اخیر در اوکراین ارتباط دارد و یا نه. مقامات تاجیکستان میگویند که نهادهای انتظامی اوکراین این جنایت را تحقیق میکنند. و مقامات انتظامی و کارمندان نهادهای گوناگون دولتی روز 10 مارس در شهر کولاب شیوه‌های رفع پیامدهای فلاکت‌های طبیعی را تمرین کردند که در این شهر احیانا مشاهده می شود. دلمراد نظروف کمیسر نظامی منطقه کولاب گفت هدف این مشق‌ها پیشگیری از حالت‌های فوق‌العاده، کوچ دادن اهالی به منطقه‌های امن و آمادگی بر رفع فلاکت‌های احتمالی است. در تاجیکستان کوهستانی سیلاب‌خیزی و زمین‌لرزه و یرچ زیاد به وقوع می‌پیوندد و در بعضی از موارد مردم محله‌های گرفتار فلاکت می‌گویند که مقامات انتظامی سری وقت به کمک آنها نمی‌رسند. ویدیوی کامل این تمرین ها با ویدیو و اخبار دیگر را می توانید در وبسایت رادیو آزادی پیدا کنید، هم در صفحه های ما در فیسبوک، توییتر، یوتیوب و یا صمیمه مخصوصی رادیو آزادی برای تلفن های همراه.